امروز ما شانس این رو داریم که از دانش و تخصص مهرداد مومنی بهره مند بشیم. مهرداد مومنی از دوستان جانی است که سالیان سال من از رفاقتش و تخصصش بهره مندم. ایشون مهندس نرم افزاره، ولی در زمینه موسیقی اگر از رشته تخصصی خودش بالاتر نباشه پایینتر نیست. ما در دوران کرونا کتابی رو تحت عنوان نظام سرکلیدها با هم نوشتیم که منتشر شده و در دسترس علاقه‌مندانه. ببینیم با هم دیگه این ویدیو رو و از درس‌های مهرداد مومنی بهره مند بشیم. پیروز باشید. درود بر شما. من مهرداد مومنی هستم و این ویدیو رو با افتخار برای مدرسه موسیقی استاد حمید متبسم تهیه میکنم. من اصلا مهندس نرم افزار هستم و البته بیش از 40 ساله که به موسیقی میپردازم و با موسیقی زندگی میکنم و یه سری فعالیت‌های خیلی مفصل تو 20 سال اخیر در مورد نظریه‌های موسیقی داشتم که وقتی به استادا این نظراتم رو ارائه دادم، عنوانی که گفتن باید به خودت بدی نظریه پرداز ریاضی موسیقیه، ولی این عنوان رو من خودم به خودم ندادم. من دوست دارم که نظریه هایی که بهش میرسم کاملا جنبه کاربردی داشته باشم و چون ماهیتم مهندسی و نرم افزاریه، کاربرد از نظر ما یعنی که نرم افزارهایی درست کنیم که اون نظریات توش منعکس بشن و برای موسیقیدان ها یا موسیقی شناس ها قابل استفاده باشن. به این منظور باید یه سری از مبانی که در ابتدا به نظر میرسه که احتیاجی به تعریف ندارند رو به صورت ریاضی و دقیق تعریف کنیم. یعنی اینا چیزایی بوده که من دنبال پاسخاش میگشتم و وجود نداشته و به همین دلیل خودم سعی کردم که یه پاسخهایی برای اون پرسش ها بدم. در این ویدیو به عنوان بهانه‌ای برای شروع بحث ها به معرفی نرم افزار نظام سرکلیدها میپردازیم. نظام سرکلیدها یک کتابی است که من افتخار داشتم به همراهی استاد حمید متبسم آماده کردیم تقریبا 2 سال پیش و بعد یه نرم افزاری برای با همون مبانی که تو اون کتاب توسعه داده شده و مفاهیمی که اونجا بوده، روش‌های نرم افزاری آماده شده و تو این ویدیو اون نرم افزار رو به عنوان بهانه برای شروع بحث من معرفی میکنم. البته هدف اصلیم اینه که ببینم چقدر بین مخاطبین این گونه مباحث تئوری مخاطب دوست داره، چقدر علاقه دارن به این که به اینها بپردازیم، اصلا بپردازیم بهشون یا نه و به چه ترتیب و چه بخش‌هایشو، مثلا آیا لازمه که بیشتر بپردازیم یا اینکه نه اصلا همین یه دونه ویدیو کافیه تو این زمینه. کاملا بستگی به بازخوردی داره که از مخاطب‌ها دریافت میکنیم. نرم افزاری که قراره تو این ویدیو معرفی کنیم، همونطور گفتم نرم افزار نظام سرکلیدها یک نرم افزار تحت وب هست که الان رو صفحه مشاهده میکنید. من سعی کردم اندازه صفحه رو کوچیک کنم که نشون بدیم این نرم افزار مثلا توی صفحه تلفن همراه هوشمند هم قابل استفاده است و به همین ترتیب. این نرم افزار تحت وب هست، یعنی برای استفادهش باید از مرورگر یا براوزر استفاده کنید. اکثر براوزرها اگر که به روز رسانی شده باشند، آپدیت شده باشند، میتونن این نرم افزار رو اجرا کنن. اینم آدرس دسترسی به نرم افزار هست که حتما توی توضیحات لینک ویدیو هم برای دوستان گذاشته میشه. همونطور که مشاهده میشه توی nosa.com هست شده، یعنی شرکت نوسا این امکانو فراهم کرده که این نرم افزار در اینترنت در دسترس قرار بگیره. چرا از نرم افزار تحت وب استفاده کردیم؟ برای اینکه اولا احتیاج به نصب اپلیکیشن خب نباشه، بعد به روز رسانی هم نمیخواد، یعنی ما تو سایت به روز رسانی میکنیم نرم افزار رو و تو تمام کامپیوترهای ویندوز و مک و لینوکس و اینها قابل استفاده است. همینطور تو تلفن‌های هوشمند هم از اندروید و آیفون iOS در واقع میتونین از این نرم افزار استفاده کنید.
همونطور که مشاهده میکنید این نرم افزار رابط کاربر خیلی ساده ای داره. در واقع 90% از نرم افزار همین شکلی است که دارید مشاهده میکنید. حالا یه ذره راجعش توضیح میدیم. دایره بیرونی یه چیزیه که بهش میگیم گام بالقوه، یعنی مجموعه‌ای از تمام نغمه هاییه که ما توی موسیقی بهشون احتیاج داریم. در ضمن بگم که ما توی این ویدیو به صدای موسیقایی میگیم نغمه، همونطور که توی ادبیات جاری موسیقی شناسی بهش گفته میشه. اون چیزی که بهش نوت میگیم در واقع شکل بازنمایی اون نغمه توی حامل، به این وقت میگیم نوت. به هر حال خیلی فرق نمیکنه اگه ما به این بگیم نوت دو یا بگیم نغمه دو، فکر میکنم برای دوستان مشخص باشه. تو این دایره هر 7 نغمه اصلی از دو تا سی با هر 5 سویه سر جای مناسب قرار گرفتن. مثلا دو داریم، دو سوری و دو کرون داریم، دو دیز و دو بمول. اینکه اینها کجای این دایره قرار گرفتند و چه فاصله ای از هم دارن و این تیکایی که ما اینجا برای هر نغمه زدیم کجاست، اینا همه با حساب کتابای دقیق ریاضی به دست اومده که گفتم یکی از اون چیزاییه که اگه بازخورد مثبت باشه در مورد این مباحث، اون وقت شاید یه ویدیو در مورد این که این دایره بیرونی رو ما چجوری به دست آوردیم میتونیم تهیه کنیم. ولی اگر این مشخصاتی که الان این دایره داره و همش با حساب کتاب ریاضی در واقع وجود نداشت، این امکاناتی که کم کم نشون میدم به دوستان و کارهایی که این دایره ها انجام میدن رو نمیتونستیم ازش انتظار داشته باشیم. همینطور که مشاهده میکنید ما یک اکتاو یا یک هنگام رو توی یک دایره نشون دادیم. اینم خیلی مهمه، به جای پاره خط یا چی اینو توی دایره نشون دادیم. این باعث میشه که مثلا همینجا معلومه که اگر اولا که مثلا از نغمه دو ممکنه شروع کنیم یا از هر نغمه دیگه، این که اون نغمه که شروع میکنیم قبلش یه خبرایی هست توی بازنمایی به صورت پاره خط مشخص نمیشد. این هم یکی از اون داستاناییه که جا داره برای توضیح بیشتر، ولی من ازش تو این ویدیو میگذرم. خلاصه تمام نغمه ها در جای مناسب که با حساب کتاب در اومده اینجا قرار گرفت. همونطور که مشاهده میکنین یه جوری نغمه ها تقسیم بندی شدن، مثلا بعضیا سیاهن بعضیا آبی. نغمه هایی که سیاهن نغمه‌ای هستن که بین موسیقی ایرانی و موسیقی کلاسیک غربی مشترک هستن، یعنی اونایی که کرونوسوری نیستن، و نغمه های آبی این حالت رو ندارن. باز بعضی از نغمه ها بولد هستن، پررنگ هستن، و بعضیا بولد نیستن. اونایی که بولد هستن اونایی هستن که بیشتر در موسیقی ایرانی کاربرد دارن. مثلا نغمه دو سوری و فا سوری توی موسیقی ایرانی کاربرد داره، ولی بقیه سوری ها کمتر باشون کاری داریم. نه اینکه کاربرد نداره، کاربرد داره، ولی خیلی کمتر از بقیه بهش پرداخته میشه. یا مثلا نغمه‌ای مثل دو کرون یا فا کرون هم همین حالت داره. خلاصه نغمه ها به این ترتیب تفکیک شدن. بعد میرسیم به دایره‌ای که یه ذره با فاصله اندکی از دایره اول هست و اینجا مشاهده میکنیم. این دایره همون چیزیه که ما در کتاب نظام سرکلیدها بهش میگیم کلاس سرکلید. یعنی یک بستر صوتی یا یک اشل رو بازنمایی میکنه با فواصلش و درجاتش. درجاتی که ما برای اینا لحاظ کردیم مبتنی به اون مقام یا مایه اصلی که اسمش رو به سرکلید داده. کمی بعد بیشتر راجبش صحبت میکنم. این درجات شماره دارن همونطور که میبینید و طبیعتاً از 1 تا 7، چون یک اشل یا یک بستر صوتی تشکیل شده از 7 تا فاصله دوم، پس اینجا درجاتمون از 1 تا 7 توی این دایره داخلی بازنمایی شدن. فاصله این درجات هست هم با حساب کتاب مشخص شده و همونطور که میبینید مچ میشه با اون تیکایی که روی دایره گام بالقوه داشتیم. توی یک کلاس سرکلید علاوه بر این که ما درجات اصلی رو داریم، درجات متغیر رو هم داریم. مثلا این درجه دوم بعضی وقتا به این صورت استفاده میشه، یا این درجه ششم بعضی وقتا به این صورت استفاده میشه. این درجات فرعی رو به صورت کم رنگتر و توی پرانتز بازنمایی کردیم، درجات اصلی رو پررنگتر. اولین درجه رو هم قرمز گرفتیم. فاصله بین این درجه ها همه فواصل دوم هستن، انواعی از فاصله دوم.
باز راجع به اینکه این فاصله ها چجوری باید تعریف شن، چقدر باید هر کدوم از اینا تو این دایره باشن، مطلب برای گفتن هست که ما ازش صرف نظر میکنیم. و اینجا شما 3 مدل از این فاصله دوم ها رو میبینید. در مجموع 5 نوع فاصله دوم داریم. اینجا 3 تاشو میبینید. فاصله دوم بزرگ مثل چیزی که بین سی بمول تا دو اینجا میبینید، یا مثلا بین فا تا سل. این تو ادبیات موسیقی شناسی بهش میگن تنینی و ما با حرف تی نشون دادیم. فاصله دوم خنثی مثلا چیزی که بین دو تا رکورون هست و در ادامه بین رکورون تا می بمول. این فاصله دوم خنثی تو ادبیات موسیقی شناسی ایرانی بهش میگن مجنب، ما با حرف جی نشون دادیم. و دوم کوچک هم میبینید مثل چیزی که اینجا بین سل و لا بمول مشاهده میکنید که بهش میگن بقیه و ما با حرف بی نشون دادیم. این فواصل هم در همینجا بازنمایی شدن. خب ما توی کتاب نظام سرکلیدها اومدیم یه مفهومی تعریف کردیم به اسم کلاس سرکلید، همین چیزیه که اینجا مشاهده میکنی تو این دایره بازنمایی شده، و گفتیم که 8 تا کلاس سرکلید داریم و این کلاس‌های سرکلید شامل شور، عراق افشاری، سگا، مخالف سگا، همایون، چارگاه، ماهور و عراق ماهوره. همینطور که می‌بینین یه دراپدان اینجا هست که شما یکی از این در واقع کلاس‌های سرکلید رو میتونید اینجا انتخاب کنید، مثلا شور یا سگاه یا همایون. پیش‌فرضش هم روی شوره. بعد هر کلاس سرکلید با شروع از یک نغمه قابل پیاده سازیه. همینطور که اینجا مشاهده میکنید الان کلاس سرکلید شور از نغمه 2 پیاده سازی شده. وقتی پیاده سازی میشه به شما یک سرکلید میده و در ادامه این نغمه های متغیر، نغمه هایی که در طول اجرای شور یا آوازهاش احتیاج به تغییر دارن هم اینجا مشخص کرده. تمام بحث ما تو کتاب نظام سرکلیدها به دست آوردن استانداردی برای این سرکلیدها بود. حالا اتفاقی که اینجا میتونه رخ بده اینه که شما میتونید این دایره رو به چپ و راست حرکت بدید و ببرید نزدیک نغمه‌ای که دوست دارید، مثلا ر. حالا اینجا به شما سرکلید شور ر رو داره میده و نغمه‌های مربوط به اون شور. یا مثلا میتونیم ببریمش نزدیک سل و ولش کنیم. این سرکلید شور سل رو داره میده و نغمه‌هایی که توی شور سل متغیر هستن. پس به این ترتیب وظیفه اصلی نرم افزار معلوم شد. وظیفه‌ش اینه که یک کلاس سرکلید رو از مبناهای مختلف، از مایه‌های مختلف بتونه بازنمایی کنه، درجاتش رو روی گام بالقوه نشون بده، فواصلش رو مشخص کنه، درجات متغیرش رو معلوم کنه و در نهایت روی 5 خط حامل سرکلیدش رو بازنمایی کنه. این کار رو برای همه اون کلاس ها میتونه انجام بده. مثلا میگه چارگاه پیش‌فرضش روی 2 قرار میگیره همیشه و میگه این سرکلیدشه، یه دونه نغمه متغیر هم داره که اینجا میبینیم. باز مثلا میتونیم اینو تکون بدیم، این سرکلید چارگاه ر هست و یا مثلا سرکلید چارگاه سل و همینطور الی آخر. این کار رو برای تمام مایه ها میتونیم انجام بدیم، مثلا همایون 2 یا همایون ر یا همایون سل یا از هر جایی که خلاصه میشه. اگه توجه کنید با حرکت اینها این تیکا همه سر جای خودشون قرار میگیرن، با اینکه آدم به نظر میاد که وضعیت مرتبی ندارن، یعنی هم هر کدوم جای خاصی خودشون هستن. اینا همه عرض کردم با یه حساب کتابای خاصی محاسبه و رسم شدن. خب حالا این نرم افزار اصلش همین بود که خدمتتون عرض کردم، ولی یه سری امکانات داره که اینجا توی منو هست. یکیش اینه که میتونید کلید رو تغییر بدید. پیش‌فرضمون رو کلید تریبل بود، ولی میتونید از کلید باس، آلتو، سوپرانو و هر کلید دیگه هم استفاده کنید. کلیدایی که استاندارد باس توی کتاب آوردیم، مثلا با کلید باس شکل سرکلید همایون سل این گونه میشه. این برای کسایی که میخوان نوت بنویسن مثلا برای سازهای باس میتونه مفید باشه، یا مثلا برای کلید آلتو یه همچین شکلی میشه سرکلید. امکان دیگه که هست ارتباط با نرم افزار سازگاره که برای کوک کردن به کار میره که جا داره برای یه ویدیوی دیگه، اینجا بهش نمیپردازیم. بعد پخش صدای نغمه ها رو داریم
که میگه مثلا همایون سول لاکورون سی دو ره می بمول فا هست، بعضی وقتا لا بمول، بعضی وقتا سی بمول، برای اون اشاره به شور بعد از اوج مثلا. گاهی می باید کرون بشه برای اوج، و یا بعضیا درآمد با می به کار میزنن، تو بعضی ردیف ها اینجوریه. خلاصه این نغمه های اصلی و این نغمه های متغیری که برای کلاس سرکلید همایون تشخیص دادیم اینجا میاد. هر کدومش رو میتونیم پخش کنیم. همین. و یه دونه هم درباره نرم افزار هست که یه توضیح داده و نسخه‌ش و تاریخ انتشارش و اینها هست. من امیدوارم که این ویدیو برای دوستان جالب بوده باشه. همونطور که گفتم مطالب زیادی رو میشه در ادامه همین مبحث برای توضیح همین چیزهایی که من هی گفتم بهش نمیپردازیم میشه به اونها پرداخت و بستگی به بازخورد مخاطبین داره. خیلی ممنونم. پاینده باشید.